بسم الله الرحمن الرحیم. بینندگان تلویزیون جهانی امید 24، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اليوم هفتمین برنامه شریعت خدمت شما عزیزان تقدیم می‌گردد و آرزومند هستم که برای همه ما شما مفید و مؤثر تمام گردد. اليوم برنامه خود را موضوع حقوق والدین اختصاص دادم. همه ما بهتر می‌دانیم که هموطنان گرامی ما چه در داخل و خارج از کشور در موضوع حقوق والدین با مشکلات متعددی مواجه هستند. دقیقاً تعریف حقوق والدین و حقوق که تعیین شده از نظر قانون و خصوصاً از نظر شریعت اسلامی و از نظر احکام اسلامی و بنابر آیات و احادیثی که از طریق متون اسلامی به ما رسیده، این موضوع را می‌خوایم که مورد تحلیل و ارزیابی قرار بدیم، به خاطر از اینکه در افغانستان خصوصا در کشورهایی که بعد از جنگ می باشه بنابر عدم تطبیق قوانین و مشکلات علمی مشکلات زیادی در جامعه پدید میاد و یک از مشکلات های عمده بزرگی که در جامعه همه مردم را متضرر می سازه موضوع والدین است. در کشورهای اروپایی و غربی حکومت عموم کشورها یا قانون شهروندی کشورها مجامع را به خاطر حمایت از سالمندان یا فرزندان ساختند که اغلبیت کسایی که مشکلات دارند از نظر اقتصادی از نظر صحی اینا در اونجا مراجعه میکنند. لکن در افغانستان ما هیچ مرجعی نداریم که والدین تحت حمایت قرار بگیرند. گرچه فرهنگ و عرف عنعنات افغانستان ماشاءالله بسیار خوبتر و بهتر در این موضوع عمل میکنه که گویا بسیاری مردم به موضوع والدین توجه جدی دارن، لکن این کفایت نمیکنه به خاطر از اینکه مشکلات اقتصادی، عدم فهم و عدم دانش از حقوق، عدم فهم و دانش از موضوعات دینی، موضوعات اخلاقی، اینا منجر شده که بسیاری از خانواده‌ها ناخودآگاه در ضد منافع والدین خود قرار دارند. و تعدادی تو فکر میکنه که 3 وقت نان دادن یا یک جای معیشت را برابر کردن یا در مسکن داشتن امی کفایت میکنه، در حالی که این کفایت نمیکنه. و اگر واقعیت های عینی جامعه را ما لحظه شماری بکنیم، از حال احوال مردم در قرى و قصبات و شهرها به شکل درست و واقعی اطلاع پیدا کنیم، ممکن است که یک واقعیت نهایت تلخ و ناباور کردنی را در مورد زندگی والدین ما به اطلاع خواهند یافت و دیگر معاصر سفیدان هم به این مشکلات مواجه هستند. ما در این شرایط با یک وضعیت متفاوت زندگی داریم و علت متفاوت بودنش جنگ و بدبختی و ایمی موضوعات هستند و همزمان یکی از پدیده هایی که بسیار زیاد والدین به اصطلاح متضرر ساخته کمبود علم و کمبود دانش است که متاسفانه تعدادی از جوانان ما و تعدادی از هموطنان عزیز ما از علم و دانش و فهم دقیق از حقوق والدین و متون اسلامی بهره ندارند. بنابراین این منجر به این میشه که والدین بسیار ناراحت و ناراضی باشند. و به گونه مثال اگر مادران و پدران و نیز فرزندان اشخاص و افرادی که معتاد هستند چی باید کرد و به کدام منابع مراجعه نمایند؟ البته هدف ما در افغانستان است و از شر این خستگی و مصیبت نفسگیر و دوامدار که فرزندانشان به خاطر اعتیاد به بالا بردن چگونه نجات پیدا بکنند. و جواب این است که هیچ مرجعی وجود ندارد جز تحمل و قربانی. مادران و پدران و مادرکلانها و پدرکلانها که از طرف فرزندان و نوسهایشان هر لحظه بنابر علتهای گوناگونی به شکنجه و اذیت مواجه هستند چی باید کرد؟ پاسخ باز هم همین است که هیچ منبعی وجود ندارد و صدای اینها را بشنود و هیچ ارگانی هم وجود ندارد که حتی مشکلاتشان را ارزیابی و موشکافی بکند. در کشورهای مترقی و کشورهای نیمه مترقی و در کشورهایی که قانون تطبیق میشه و در کشورهایی که وضعیت اقتصادیشان خوب است، بر اینها وسایل و حمایت و البته ضرورت‌های روزمره اینها مد نظر گرفته شود که از طرف نهادها یا از طریق سازمان‌ها و از طریق حکومت مرفوع می‌گردد. ولی باز هم تکرار میکنم که ما در افغانستان بسیار با این مشکل مواجه هستیم و یگانه
مرجعی که ما شما را امید میبخشه مرجع دینی است که علما، دانشمندا و خصوصا نهادهای تعلیمی و تحصیلی در این مورد تاکید بکنن و به جوانان و به نوجوانان و به مردم اطلاع رسانی بکنن که موضوع حقوق والدین بسیار موضوع اساس و بسیار موضوع مهم است و ضمن این عمق یا به اصطلاح اساس تهداب اخلاق اجتماعی را به نمایش میگذارد و اهمیت و برجستگی موضوع احترام والدین و عدم آن را همه میدانیم. بنابراین اگر ما شما به قرآن عظیم شان یا به سنت پیامبر بزرگ اسلام مراجعه بکنیم در اونجا ما در میابیم که بعد از ایمان به الله تعالی دومین چیزی که بسیار مهم و برجسته است موضوع حقوق والدین است. مثلا در آیت شریف میپردازم. بسم الله الرحمن الرحیم. خداوند جل جلاله این گونه میفرمایند واعبدوا الله ولا تشركوا به شیئا وبالوالدین احسانا. شما خداوند را پرستش بکنید با او شرک نبرین و با والدینتان احسان بکنین، یعنی با والدینتان نیکی بکنین. کلمه احسان یک کلمه عام است که تمام جوانب زندگی والدین در مد نظر میگیرد، از خوراک گرفته تا پوشاک و تا مسکن و تا موضوعات اخلاقی و تا موضوعات اجتماعی تا ضرورت‌های جسمی، ضرورت‌های روحی، ضرورت‌های خانوادگی، تمام چیزها را احتوا می‌کند. و در آیت دوم قرآن عظیم شان این چنین می‌فرماید قل تعالوا اتل ما حرم ربكم عليكم الا تشركوا به شيئا وبالوالدين احسانا. باز هم امی موضوع شرک را یادآور شده که شما شرک نکنین و بعد از شرک موضوع والدین را به میان گذاشته که شما با والدین تا احسان بکنین و نیکی بکنین و والدین را احترام بکنین. و در آیت دیگری شریف همچنان آمده که وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا اما يبلغن عندك الكبر احدهما او كلاهما فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما. این آیت موضوع بسیار برجسته و مهم حتی در کلمه فلا تقل لهما اف این صیغه مبالغه استفاده شده به این معنا که شما در مقابل والدینتان از کلمه اف هم استفاده نکنین و اف اینجا معنای متعدد را افاده میکنه. در حقیقت اف کردن انسان چندین معنا میده. یکی که انسان را اگر درد رسیده باشه، غم رسیده باشه، در اون صورت انسان از اف از دانشان میبرایه و این کلمه اف دقیقاً والدین را ناراحت میسازه. و همچنان دیگر معنای را افاده میکنه که اگر مثلا آدم در غضب باشه، در قهر باشه یا موضوع خشم قرار بگیره، در اون صورت اوف و امی قسم به اصطلاح لهجات از انسان صادر میشه که در این صورت هی منع است. یعنی خداوند جل جلاله آنقدر به این موضوع توجه کرده که شما در مقابل والدینتان کلمه اوف هم نگوین، به این معنا که دشنام خوب بمانیم، به اصطلاح موضوعات توهین و تحقیر و دیگه موضوعاتی که اخلاق سو انسان داشته باشه خدا نخواسته و این صادر بشه، این چیزا خب قطعا حرام است. حتی کلمه اوف هم ممنوع است و حرام است و خداوند اجازه نمیده که ما در مقابل والدین از کلمه اوف استفاده بکنیم. دین مبین اسلام و حدیث پیامبر علیه السلام در مورد احترام والدین بسیار دستورات و بسیار آیات متعددی که ده ها تقریبا بیشتر از 60 آیات است در این موضوع خداوند جل جلاله توجه فرموده و تاکید کرده و هدایت داده و امر کرده که ما توجه بکنیم و همچنان به آزار و اذیت و والدین ما را منع کرده و او را حرام دانسته. همچنان پیامبر بزرگ اسلام در مورد والدین میفرمایند یک از صحابی از پیامبر علیه السلام سوال کردند که نیکی به پدر مادر چی است؟ گفتند که پیامبر علیه السلام گفت که کسی که دستور الهی را در مورد پدر مادر اطاعت کند 2 دروازه از بهشت بر وی باز خواهد شد. یعنی احترام به والدین، توجه به والدین دروازه سبب باز شدن یا مفتوح شدن دروازه بهشت برای انسان میشه. و همچنان به پدر مادر باید همیشه به چشم عزت، به چشم وقار، به چشم حیا باید دیده شود. با او با احترام و با لهجه بسیار مناسب باید صحبت شود.
همچنان به پدر مادر و والدین خصوص و همچنان به می قسم به پدر کلان ها مادر کلان ها کلشان به یک کاتگوری قرار دارند که بسیار نهایت باید توجه صورت بگیره و همزمان در موضوع حقوق مادر بیشتر توجه صورت گرفته به خاطر از اینکه پدر در مکان خود قرار داره و مادر در مکان خود قرار داره که هر دویشان قابل احترام است و هر دویشان از نظر اسلام و از نظر قرآن و از نظر سنت مورد تایید قرار گرفته که باید اولاد و نوازه ها همه احترام بکنند. ولی چون مادر یک مقدار تکلیف و زحمت را در مورد اولاد در طول زندگی خود تحمل میکنه و همزمان بسیار رنج ها را به خاطر اولاد خود سپری میکنه، به این خاطر مقدار بیشتری در موضوع مادر توجه صورت گرفته. چرا مادر کسی است که 9 ماه انسان را در بطن خود حمل میکنه به طوری که هیچ کسی حاضر نیست که همچون یک مشقت را یک تکلیف را قبول بکنه و همچنان جانفشانی میکنه تا اولادش سیر باشه، تا اولادش به اصطلاح راحت باشه و همچنان کوشش میکنه که اولادش از نظر صحی درست باشه و از نظر به اصطلاح غذا و دیگر ضرورت هایی که داشته می باشد تا سنی که بلوغ میرسه. یعنی مادر به این موضوع بسیار توجه داشته می باشد. بنابراین این موضوع که شبها مادر استراحت نمیکنه و مادر کوشش میکنه که به هر طریقی باشه غذا و راحت برای فرزند خود مهیا بسازه، این کلش مشقات است که بیشتر مادر تحمل میکنه ولی پدر همچنان در جای خود در مکان خود ادای مسئولیت میکنه، مسئولیت خود ادا میکنه. ولی مادر باز یک مقدار نظر به طبیعت مادر، نظر به سرشت مادر، نظر به اینکه الله جل جلاله وظایف را تقسیم کرده بین پدر و مادر، بنابراین یک کمی تکلیف مادر مشقتش بالاتر است پدر است. به این خاطر اسلام زیاد توجه به موضوع مادر کرده و همچنان پیامبر بزرگ اسلام زمانی که یک صحابی آمد گفت که من میرم جهاد میکنم، گفت که تو مادر داری؟ گفت بله. گفت باز گفت من میرم جهاد میکنم، گفت که تو مادر داری؟ گفت بله. باز گفت که من به جهاد میرم. 3 بار پیامبر بزرگ اسلام برش گفت تو برو خدمت مادرت بکن. یعنی از جهاد کردن مقدمتر خدمت مادر و پدر و والدین در اسلام به شمار میره. و همچنان پدرها هم چون نسب انسان را، ریشه انسان را ثابت میسازه، قابل احترام است و پدر هم از نظر دین مبین اسلام، از نظر اخلاق اسلامی مسئولیت آوردن ضرورت های خانواده و فامیل را از طریق کار و کسب و از طریق تعلیم و دانش و از طریق معاشات و موضوعات اقتصادی، درآمد اقتصادی خود فامیل تحت پوشش قرار داده و قرار میده یا همزمان مسئولیت برآورده شدن ضرورت های اقتصادی رو به دوش داره، ضرورت های خوراک و پوشاک موضوعات به دوش داره. بنابراین او در جای خود قابل قدر و قابل اهمیت است. و قضیه والدین در افغانستان یک مشکل بزرگی که در جامعه ما فعلا جریان داره این است که اکثریت مردم مشکلات والدین را تقریبا برملا نمی‌سازند و او را او را البته یک موضوع بسیار منفی تلقی میکنن و اینا فکر میکنن که اگر ما مشکل والدین خود را یاد کردیم یا خود والدین از شرم و حیایی که دارن نمیخواین که از فرزندان خود شکایت بکنن، از خانواده خود شکایت بکنن و در حالی که گناه کبیره است، بسیار گناه بزرگ است و باید ما جامعه ما قسم باید ترتیب و تنظیم شود که در موضوعاتی که شریعت اسلام تاکید کرده باید در اون موضوع ما هیچ وقت حیا و شرم نکنیم، باید او را با مراجع اصلیش باید واگذار کنیم و موضوع رو باید برسانیم به اونجا. و همزمان مشکل بزرگی که در افغانستان فعلا ما مواجه هستیم که علتش اساساً جنگ و بدبختی است و این جنگ و بدبختی سبب شده که بسیاری مردم در موضوع والدین توجه نکنند که علتهای گوناگونی را در ابتدا من تذکر دادم و علتهای هم جریان داره و یک از علت بزرگی است که متاسفانه اختلافات و مشارکت زندگی با همی ای که بسیاری از خانواده ها در یک خانه مزدحم زندگی میکنند در حالی که اوجا گنجایش او خانه به اصطلاح تعداد کثیری از افراد را
قابل قبول نمیداره و البته اون خانه خرد می باشه، در اوجا 10 نفر 12 نفر در یک خانه که 3 اتاق می باشه یا 2 اتاق می باشه زندگی میکنه، این خود به خود منجر میشه به اختلافات و به نزاع بین خانواده و در اینجا کسی که ضعیف است، کسی که ناتوان است، او متضرر میشه و البته این والدین است که از این موضوع متضرر میشه. بنابراین این موضوع یکی از موضوعات خیلی بزرگ و کلان در جامعه، در تمام البته جامعات کشورهای عقب مانده و کشورهایی که در حالت جنگ قرار دارند یک مشکلات بزرگ هستند. و در این صورت هر کسی که صحتمند است و هر کسی که توانایی فیزیکی خوب داره او خود را حمایت میکنه، ولی والدین و کسانی که مسن هستند سنشان بالاست اینا در این موضوع قربانی میشن، یا جای درست نداشته میباشن یا است که از طریق یک از اعضای خانواده هر کسی که باشه او را مورد اذیت قرار میگیره و کوشش میکنه که اینمی امتیاز از او بگیرن و این موضوع یک خیلی موضوع حاد است. دو موضوع البته موضوعات روانی والدین است. موضوعات روانی است که تعدادی از مردم به روان و به ضرورت‌های معنوی والدین توجه نمی‌کنند. مثلا والدین کوشش میکنه خوش داشته می باشه که خانوادهش با اتفاق باشه، محبت باشه، صمیمیت باشه، در بینشان نزاع نباشه، کشمکش نباشه، جنجال نباشه، ولی متاسفانه تعداد از افرادی که اینمی جنجال و نزاع و مشکلات را منجر میشن، این مستقیم تاثیر روانی به والدین میکنه که والدین از این موضوع بسیار ناراحت می باشه. و دوم چیزی که والدین بسیار رنج میده که از دید و بازدید اقاربش منع شود. تعدادی از کسای بسیار می باشه که خدا نخواسته مادر یا والدین را منع میکنه که با اقارب و دوستای خود یا مثلا با نواسای خود روابط نداشته باشه و در این صورت یک ضرر معنوی، یک ضرر البته روحی برای والدین وارد میشه، در حالی که والدین تمام اولادای خود را که در هر جای قرار داشته باشه، نواسای خود را و اقارب خود را کوشش میکنه که با او روابط داشته باشه، چون در سنی که سن بالا میشه قلب و روحیه انسان هم ضعیف میشه، یعنی تقریبا مثل یک طفل وارد ضرورت داشته می باشه که با یک کسی در رابطه باشه که او مورد تسکین روحی از او قرار بگیره یا به اصطلاح مورد لطف و مهربانی قرار بگیره و به این صورت هم بسیاری از خانواده ها به این موضوع توجه نمی کنند و کوشش باید صورت بگیرد تا والدین مورد عنایت روحی و روانی هم قرار داشته باشند. و متاسفانه بسیار از خانواده ها است که حتی برخورد فیزیکی با والدین داشته می باشند یا مثلا با والدین نزاع میکنند، مشاجره میکنند که بسیار زیاد یک اخلاق نادرست است و هم در اسلام، هم در دین، هم در فقه، هم در شریعت، هم در متون اسلامی و هم در قوانین بشری و عصری این ممنوع است، حرام است و مطلق حرام است و هر جامعه و هر خانواده‌ای که به همچون اخلاق مبتذل و همچون اخلاق نادرست مبتلا باشند، این نشانه بدبختی و خانواده است، نشانه بدبختی و فرد است و نشانه بدبختی و جامعه است که بسیار زیاد این به روح و روان جامعه تاثیر منفی میگذارد و رحمت خداوند، وسعت خداوند، مهربانی خداوند وابسته به رضای والدین است. زمانی که یک جامعه، یک فرد، یک خانواده توانایی رو داشته باشه که والدین خود را راضی نگاه بکنن و خوشنود نگاه بکنن و تمام به ضرورت‌هایش رسیدگی کرده بتونن، این خودش ممثل خوشبختی یا خانواده است و این خودش تمثیلگر سعادت یا خانواده است و این خودش دلیلی بر اثبات بر دانش و فهم و انسانیت و ان شاء الله آینده خوب این خانواده می باشد. و این موضوعات خیلی کوچک و باریک هم در موضوع والدین در جامعات، خصوصا در جامعه افغانستان مروج است که خیلی مردم در این مورد کوتاهی میکنن. البته در موضوعات دیگر همچنان موضوعات اجتماعی والدین یک خانه درست برش مهیا نمی‌سازند یا یک جایی که او آرام باشه، مثلا در زمستان جای نرم باشه، جای آرام باشه، گرم باشه، همینطور یک چیزی را برای اینها مورد توجه قرار نمیدن، یا در تابستان جایی باشه که اونجا سرد باشه که روح روانن آرام باشه، چون از نظر فیزیکی اونها ضعیف می باشن، اونها نمیتونن که بر خود شرایط زندگی رو مهیا بسازن. بنا این بر واجب بر شانه‌های اولاد و نواسه ها و اعضای خانواده است که این سهولت ها رو بر اونها فراهم بسازن.
ما بیشتر به این موضوع بسیار نگران هستم، چون به خود من چشم دید هستم که در افغانستان هم در شهرها، هم در قرى، هم در قصبات، هم در دهات بسیار مشکلات مواجه است و بسیاری از والدین قربانی میشن، بسیاری از والدین از بین میرن، بسیاری از والدین اگر از نظر فیزیکی از بین نرن، از نظر روانی و از نظر روحی اینا از بین میرن، از نظر معنوی اینا از بین میرن. توهین و تعقیل در مقابلشان صورت میگیره، از الفاظ نادرست در مقابلشان استفاده میشه. به این خاطر ما بسیار زیاد به این موضوع یک موضوع بسیار مهم میدانم که ما به متون اسلامی، به شریعت اسلامی، به فقه اسلامی، به حقوق بشری، به حقوق شهروندی مراجعه بکنیم و به این موضوع بسیار توجه بکنیم. و اگرچه بسیاری از کتاب‌ها و بحث‌ها در این موضوع صورت گرفته، ولی زمینه تطبیق متاسفانه در افغانستان بسیار اندک میباشه و علتش هم که قبلا خدمت شما عرض کردم، عدم دوری از فقه اسلامی و عدم دوری از دانش، از عدم کمبود علم و دانش و همچنان این موضوعات میشه. و اختلافات هم در داخل خانواده بسیار تاثیرگذار است که بر روح روان والدین بسیار تاثیر میگذاره و این والدین را بسیار زیاد به اصطلاح رنج میده که بالاخره همچون موضوعات منجر به این میشه که والدین مریض میشن و مشکلات روانی و روحی دچار میشن. به خاطر ما بسیار زیاد بالای تاکید دارم و توجه دارم و از منابع، از مراجع ذی دخل مانند حکومت، رسانه‌های سمعی و بصری، علما، امامان مساجد، متنفذین، بزرگان خانواده تقاضا میکنم، خواهش میکنم که در این موضوع بسیار زیاد توجه بکنن، به خاطر از اینکه این موضوع لب لباب اخلاق جامعه ما را به نمایش میگذاره و این موضوعی است که ما شما را ان شاء الله در مسیر خوشبختی و سعادت سوق میده و همچنان از مشکلات ما شما را نجات میده. و خداوند جل جلاله به می خاطر در آیات متعدد بعد از شرک موضوع والدین را ذکر کرده، به خاطر اینکه بسیار اهمیت داره، بسیار مهم است و در دنیا بر هر انسانی، بر هر بشری که در دنیا خداوند جل جلاله خلق کرده، بعد از اوامر خداوند، بعد از عبادت خداوند، مهمترین رکن انسانی و رکن مسئولیت‌هایی که بسیار بزرگ به شانهای انسان است، احترام به والدین، توجه به والدین است. حتی توجه به والدین، احترام به والدین خود به خود عبادت هم محاسبه میشه. و امیدوار هستم که ان شاء الله بعد از اینکه ما شما معلومات مهم و درست را در مورد والدین حاصل بکنیم، در تطبیق او برنامه کوشش بکنیم دوستای خود را با خبر بسازیم، خصوصا جوانان و نوجوانان را اطلاع رسانی بکنیم و کمک کنیم که با یک روحیه بسیار سالم در جامعه خود با والدین خود برخورد بکنیم و افتخارا این را در هر جای تذکر بدیم تا که مردم هم به شکل درست و به شکل سالم از این اخلاق نیک به اصطلاح پیروی بکنند. و ما توفیقی الا بالله، علیه توکلت و الیه انیب.